اگه شهید نشی میمیری. خودت جان به من بده میخرم ازت و الا میندازم تو قبرستون. میمیری. این بحث محرمی هست یا نه؟ محرم ماه شهادت هست یا نه؟ شهادت تجارت هست یا نه؟ چی اومدید به امام حسین بدید؟ از چی حاضری بگذری؟ من نمیدونم چرا امسال یه جوری شده که اومدید توی پادگان هیئت گرفتید. این از الطاف خفیه الهی نیست؟ عزاداری یعنی رفتن در قرعهگاه حضرت و جزء لشکریان حضرت شدن.